جمله خشم از کبر خیزد، از تکبر پاک شو. گر نخواهی کبر را رو بی تکبر، خاک شو. خشم هرگز بر نخیزد جز ز کبر ما و من، هر دو را چون نردبان زیرا رو بر افلاک شو. گر ز کبر و خشم بیزاری، برو کنج بخسب. ور ز کبر و خشم دلشادی، برو غمناک شو. رو تو قصاب هوا شو، کبر و کین را خون بریز. چند باشی خفته زیر این دو سگ، چالاک شو.